منم یاد خدا و با عرض سلام خوش آمدین به یکی دیگر از برنامه‌های دیار ما. این بار دیار ما ساحه سالنگ است، جایی که هوای بسیار سرد و فوق‌العاده داره. معمولا از جمپر با وجودی که خوب کشک بسته کردیم، اما هوای سردش احساس میکنیم. آمدیم البته همین جایی که من استاد هستم رای است که بالاخره به سمت بغلان رونده هستن. من موترک از طرف پایین میان طرف بالا این موترک روان است، هم سمتای بغلان و سمتای کندوز و مزار و بالاخره تخار و بدخشان مسیرش است. و همین طرفی که ما بخیر بیشتر میریم از سایه سالنگا، از سایه کاروبار، از بازار، از وطندارای یگان صحبتاشون هم میخوایم داشته باشیم، بهتر میشه. مرا یخ زده، من نمیفهم که بخشی صاحب چی حالت دارن این لحظه. ما بیایم امروی وطندارای که اینجا هست یگان صحبتای داشته باشیم. بیا شاهزاده، بیا همین امروی خودت صحبت میکنیم. السلام علیکم. خوب هستی؟ نه نباشی. نامت محمد باشی. محمد هستم. محمد جان چی حال؟ چقدر دستت گرم بود ماشاءالله. باشی بالاخره یه وقت آدم گرم باشه در این منطقه. من میفهم، من خو یخ زدم اون تا دستای تو چطور گرم زی سرد شمالک. آخر باید دلت گرم باشه. به شک به خدا. چی میکنی اینجا؟ اینجا هتل بر خودموست. خود یه هتل هستی اینجا؟ بله. دور از این وقتا بیروبارکای بازارکای تان هست یا نه؟ بیروبارکا هست خدا رو شکر. ولی مردم نانخور زیاد نان نمیخوره. نمیخورن؟ نه والا پیسه نداره مردم. بیکاری و بیکاری خیلی زیاد مردم نان نمیخورن. خب شمال همه تو همیشه است؟ بعض وقت اینطوری هست. شما آفرینتون. سلامت باشید. چند بجه اینجا میایین؟ ما شبان روز هم اینجا هستیم. شب روز هم اینجا. بله. شما دیگه جای کبورین دیگه به شما به دم راستی به نظرم. میگم همین که رفتی یکم جو سفارش کنی بگو یک ذره قیمت میماتوری برای پایین که مردم نانخور خوب نان بخوره. مثلا کی را بگویم؟ همین رفتی صدا و سیما و اینجا که رفتی چیز کنه سفارش. اونجا بیننده هستن همگی، بگو همین لحظه. خب از اون تاجرای خواهش میکنم، از اون تاجرای محترم قیمتاشون آردشون و تیلشون بیارن پایین، به خاطر که این مردم واقعا نمیتونن چیزی نمیتونن بخورن. چرا لهجه ایرانی داری خودت؟ خب من سالها اونجا بودم. سالا اونجا بودی؟ چقدر دیر میشه اینجا؟ من یک ماه میشه. یک ماه میشه. من خاطر ایرانی میگی؟ والا چی بگیم؟ اما ایرانی‌ها چه رقم میگن؟ قربانت شم؟ فدات شم. قربونت شم. قربونت برم. قربونت برم. اونا قاف قایم میگن قربونت برم میگم. خب سلامت بخیر باشین. در خدمت باشین. بخیر باشین. ممنون. قربان شما. خب بیننده‌های عزیز، بیا که رقم تیاق زدی بنده خدا را 6 قاد خودش پیچانده. هوا سرد است، حق هم دارن که چی میگن یخشون بزنه. بیا تو اینجا بیا ماشاءالله یک جمپرک دبل پوشیدی. السلام علیکم. ماندنم. سلام. جود نام تو بگو. نام احمد عارف. اینجا چی میکنی محمد عارف؟ دکان دارم. دکان چی؟ خوراک فروشی. خوراک فروشی است. بله. خب بیشک. چطور است تو شبانه خانه میری همینجا هستی؟ اینجا هستم. شب و روز. شب و روز. عروسی کردی؟ بله. بس خانه گفتی نمیرید. من وقت دارین که مثلا چی وقت برین اونجا؟ سه شب چهار شب خانه میرم. کجاست خانه؟ خنجان. بله. بازار میوه خشک دیگه. بله. بیشک ساعتتان تیر است دیگه. شکر است. مثلا میشه. شکر که ساعت تیر است. بخیر باشی. همیشه یکی از وطندارا به نظرم از این مسیر راه آمده تیل پر میکنه. من صحبتایش داشته باشیم ببینم چی میگه. السلام علیکم. مونده نباشین. بخیر هستین تک. چی حال داری؟ بخیر. شکر. از کجا آمدی؟ از کندوز آمدم. از کندوز آمدی؟ بله. کجا بخیر؟ کابل میرم. سمت کابل میری؟ بله. چطور است هوای اونجا یا اینجا؟ خوب است دیگه اینجا. اینجا سرد است؟ سرد است. یا خو گرم است. ما خواهیم از راه کندوز و بدخشان قدم زده تخار و بالاخره اینجا خود رساندیم. آخر سر دنیا رفته بودیم. این اشکاشم میگنش اونجا رفته بودیم. خب چه رقم از مسافری نمیبری یا هم تو رفت و آمدتان همیشه است؟ بله. شما دیگه ماشاءالله از این مسیر چشم پوت میری نو؟ بله. باش که تیل پر میکنه. من نفهم چه قیمت تیل چه رقم است، از اینا ما یکان پرسونا بکنیم که و زیادتر کسایی که در این مسیر رانندگی میکنن باید خیلی احتیاط بکنن، و خصوص کم کم که هوا سرد میشه، برف از یک چیزی دیگه که ما باید همزمان خواهش بکنم، چون این برنامه است که ما باید به کلگی بگویم امی زیادتر کسا در سرکای شورای عمومی که میرن فول چراغ میرن. ما خواهیم موتر ما یک کمی چراغکش ضعیف است، در ها که میرفت دیگه مجبور میشدیم بریک میگرفتیم تا بنده خدا تیر شوه. میگم هر چیز چراغک میدادیم که بنده خدا فول را کمی که پایین بکنه، بیخی مستقیم به چشم میخورد. زیادتر مسیر ما شبانه بوده. باشه که همین وطندار ما رو بگیم که بیا اینجا، بیا وطندار، بیا قصه کنی باز خیر در موتر جای خو نمیره. خب
یک سوال است که بر ما باید جوابش بدی. زیادتر رانندهایی که میرن در این مسیر رفت و آمد میکنن تو چراغ فول میرن نه؟ زیادتر کسا که مثلا به احتیاطی میگن برای اونا چی گفتنی داری خودت؟ رقم تیزایی نکنه دیگه. نکنه؟ آه. چراغ فول هم نه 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 الان خصوص دی تو جا خود خانه میگی؟ نه نه اون رقم نمیرم. رقم معلوم میشه که زیاد رفتی خندگکت میگی. بخیر باشین زنده باشین. سلامت باش. بخیر باشین سفر بخیر. سلام. خب بیننده عزیز شما بیننده برنامه باشیم. من برام اینجا میفهمی یک بازار بسیار خوب و مقبول هم داره از خودش. زیادتر کسا مثلا اگر از اینجا میرن به سمتای کابل میوه خشک از اینجا از بازار خنجان میگن اونجا دیگه مکان میوه خشک است. تو چهارمغز خنجان هم نام داره دیگه. تصمیم داشتیم کم بگیریم چون در راه مسیر ما یکم گفتم هوا تاریک‌تر نشه بالاخره خدا اینجا رساندیم نزدیکای شام دیگه. السلام علیکم مانده نباشین. جور هستیم بخیر. نامتان بگوین. حلیم. چه رقم یخت زده ها؟ کم کم سرد است. چطور است علیم؟ شکر است. دکانک خودت است؟ شما. ماشاءالله ماشاءالله. چطور از کاروبارت؟ شکر خوب است مقصد 100% نه. یا 40% 50%. 40%. آه. قبلا خوب بود یا حال خوب است؟ قبلا خوب بود تا وقتی که همین تحریک اسلامی اومده است. نه نال کم کم بیکاری اومده دیگه. سر بازارا دیگه یگان ذره تغییرات آمده. زیاد یا نه. زیاد. خانه کجاست؟ خانه ما در منطقه للمه است. للمه مربوط کجا میشه؟ مربوط به رسوالی خنجان میشه ولایت بغلان. رسوالی خنجان ولایت بغلان. شوانه قیم اینجا است. شبانه میگه یک صندلی داریم. دیگه قوق جور میکنیم نمیسن. میال متوجه هستی مرا لرزید گرفته از. آفرین با خودت که اینجا هستی. ما خاموخته هستیم نه. صبح تا شام دیگه اینجا است. آدم صبحی تا بیگا میجا هستیم. این بچگاه کمره خودت است؟ بچه که کم شکر ماشاءالله. 2 روز بود 3 روز بود باز ما خانه میره طلب میکنم. تو بیا اینجا شاهزاده بیا تو بیا. این طرف بیا اینجا پیش این استقامت بیا که ما تو قصه کنیم. نامت بگو؟ بهرام. بهرام جان این ماشاءالله چند ساله هستی؟ 12. 12 ساله. مکتب میرفتی؟ میری ناله رخصت است نه مکتب به نظر من. چه رقم سال مکتب رخصت است؟ رخصت است آزاد است. به چند هستی؟ 7. چندم نمره؟ 8 دیگه بگی. 8 هستی دیگه. چند نفر از صنفتان؟ دستم 36. 36 نفر. و حالا آفرینش به خدا 8 نفر از دیگه 8 نمره است. باز در درس‌ها دیگه دستایت همیشه هم تو بالاست. آره. اینجا هم درس میخوانی؟ نه. اینجا نمیخوانی؟ کتابچه یارو نمیاری؟ نه خانه است. خانه است؟ بس پدرت نمیگه که کتت بیار کتابچه را که اینجا یگان ذره درس بخون. دیگه. خودت درس خواندی؟ یک صنفیه که خواندیم. صنف اول. صنف اول. چند دونه اولاد داری؟ شکر 4 دانه است. کلان نمیاد؟ کلانش نمیست. مرا لرزه گرفته به خدا یخم میزنه. کلانش نمی از گفتی. چرا مکتب نخوندی خودت؟ وقتی ما یعنی که چکرها ایران نزده بود؟ نه ایران هرگز نرفتیم. این ایران که در کابل برسه فقط مزار عجایب. اینقدر ازش بدت میبینی؟ ایران اساسیت دارم. یکی از ما بسیار شورش جنگ بود. دوران جنبش دولت میگفتن و وقتی جنگ بود ما نتونستیم مکتب خوندن. به خاطر این جنگا و خاطر این درگیری‌ها شما مکتب نتونستید. بعد از اون که آرامی شد دیگه وقت مکتب ما ضایع شد وقت در روزگار غرق شدیم. چند دونه دخترک داری؟ 2 تا. 2 تا دخترک 2 بچه. 2 بچه. ماشاءالله خداوند یک ساله بزرگشان کنه. دیگه تصمیم داری سرشان درس بخوانی. توکل به خدا. خوب صحیح. نه. خوب است یگان طرف مهم است که در وطن آرام باشه که ما درس بخونیم سر از یا وطن آرام باشه از چی بخونه؟ بیا خدا مهربان است. همه کی دعا میکنن نتیجه به تبع خیر آرامی شه و بالاخره همگی به درسشون برن به تحصیلشون برن. چی میگی آرامی میشه؟ توکل به الله. تو هم سعی لحظه دیگه مم صحیح دیگه کارهای خداست ان شاء الله ببینیم که چی میشه. آرامی میشه یا نمیشه؟ بخیر باشین بسیار زیاد تشکر. سلامت. شاهزاده بسیار زیاد تشکر. سلامت باش. یخت نمیزنه؟ نه. مرا یخ زده مستری پول دوشاخ ماشاءالله از راستی مستری بوده یک رقم بسا کدا اومده. السلام علیکم باش که ما تو قصه کنیم. خوب هستی جان. یک روی یک این طرف دار بده اینم تو بخیر هستی خوب هستی. موترای چی زمان هستی؟ این موتر از دوران عروس است خو. این موتر از دوران عروس است. دای کنکشن ولدینگ خودسازی جار کردیم صرف به خدمت مردم در شهرهای سالنگ. 23 سال میشه خودم 43 ساله هستم. 23 سال میشه که کتینمی جیف دیگه بیادر در شهرهای سالنگ من خدمت میکنم.
موتر او یک زمان در فیلم های سیاه و سفید که میدیدن این موترهایی که میبود از اینها هستن، این موترها هست. موترهای من نمیفهم که چندین سال پیش از دیگه روسی گفتی. روسی اصلی روسی است. تاشکندی جیپایی که نو آمده بود جیپ نیست. از بسیار سابقه جیپ از دیگه. حالا کدام سروان است؟ ما فعلا همیجا آمدم، یک اندیوالم مرا صدا کرد گفت این موتر ما خراب است دیگه. حالا با زنگ زده بود به ما. خانه کدام چوست؟ خانه خنجان است. خودم همیجا دیفاش رات میکنم و رکشافم به می سایه است. شو بالاست. به خدمت مردم است. چی میشناسن ورکشاپ؟ مستری کاظم. مستری کاظم، به نام مستری کاظم میشناسه. یک سوال در ذهنم گشت. من پیشتر کدام هر کس که قول دادم دوستاشون خوب سیگان بود، مثلا دست مرسای کو، یک دست مرسای کو چه رقم است؟ بیخی برابر است. یخم زدنی؟ یخت زده. تو دستکای تو هیچی هنر داری یا چی؟ دستای ما که گرم است دیگه. ما یک از پرتس کردیم خو از خورترکی دوران جنگ مقاومت و دوستم که بود دینمی که خورد بودیم. 8 ساله 9 ساله بودیم، مرمی مهمات میکشیدیم دمی جنگا اینجا دمی که منتها نفس ما بسیار پخته شده دیگه. حالا دستاب امارات که آمده میخواهیم که بیادر گل شورای سالنگ خود ما اهمیتش باید بگیریم. به شکت به خدا. این دیگه از همون چی میگن نفرهای مقاومتی اصلی است که این 4 اطراف نیم سالنگ برو بیا دیگه از مستری کاظم میشناسنش. اینم تو همیشه تبخوش هستی؟ همیشه تبخوش هستم. همیشه عروسی کردی؟ عروسی دیگه شکر یک 2 زن گرفتیم. ماشاءالله. چند اولاد؟ 14 تا شکر. 14 تا. ای ماشاءالله ماشاءالله. کلانی 18 ساله بود دم داخل دکان دمی رمضان از بالا آمده اونجا وضو کرد رفت داخل. کدام رقم شد که سرش دور زده بود در لاین برق. یک وقت رفتم که وقت جان برق داده. باز چه رقم است؟ خب خداوند ببخشیش. بر صورت این قضیه واقعا آدم جگرخون میسازه. در لا بالای که لبخنده داره حتما یک دردی در وجود انسان ها هستن. خب خداوند ببخشیش. ما یک سوال گفتین 2 خانم دارین. هر 2 خانم یک جای است یا جدا جدا؟ نه هر دوش جداست. نه هم باقا میگن جور نمیان. جور نمیان او خود 100% جور نمیان. خب باز چه رقم میگی؟ خانم دوم گرفتی خانم اول کرد محبت همون چیز است؟ نه همون چیز است. تعادل برقرار. کلش یک چیز میبینیم ما. بخیر باشی زنده باشی. من تصمیم دارم موترکت بشینیم یک دوره نمیتیم. 1000 دفعه بشینه. من خیلی موتر میشینم که شگان زره قصگک میکنیم شما بیننده باشین. این موتر دیگه 6 تا نونر دیگه داره به خدا. میریم بیننده اگر معلوم میشه نمیشه خدا میدانه. من در داخل موتر هستم همراه مستری کاظم. دیگه مرا تا یک جای تصمیم داره ببرم. خب کاظم جان ازی بگو که در داخل سیستم های از یک قدر سیستم ها داره که یا کس یکی سلیپ کمک است که سلیپ کمک ازی به سرعت میره. فهمیدی هر 4 تایر جریان داره. دیگه یکی دیگه عزیز که دبل کمک است دیگه از شورای سالنگ است دیگه نمیشه. ماشاءالله از گپکای شکی زدی بسیار جالب است. این موتر از دیر زمانی که از باز پیسه دادی خریدی چه رقم یا ایرا یک دانه جیپ داشتم 2007 مدلش بود. دمی بین گراری مرزا کبیر میگن بالا همونجا رفته رای بودم دیگه برف هم آمده رای بود بسیار شدید طوفان بود. یک وقت دیدم که بیادر همیدم داخل گراری چراغای ازی فول بود دیگه همی تیلر موتروان نه بدون موتروان بیادر گل تا داخل گراری آمد. همه قشد که بیادر گل خود انداختم همیان بده که کش کردم انداختم. این جیپ بیادر که می آورد همه تا رفانده دان گراری یک موتر دیگه استاد بود ایجا موتر دیگه استاد بود بیادر گل یک دفعه زد را پرست کرد جیپا. بازم اون مردکه بیادر راتی بود. ما چقدر احسان کردم برازی بیادر گل. این مردکه گفت بیادر خودت که جور هستی او حضرت تیلر میدوید از خود تیلر قایم گرفته بود از این چیزش که استاد میشه. آدمای ساده دیگه بیادر گل دیگه باز مردکه گفت بیادر کار مرا رسمی نکنید دولت دیگه ما 10 دانه جیف برات میارم. ما گفتم بیادری که خودم مجور هستم جیف کدام مهم نیست چوچه‌دار هستم که خدا طرف ما بوده بیادر گل بوده دیگه این مردکه بیادر
موترش من موتر استاد شد دیگه تیله جیبا به خودت داد. جیپم به خودم داد. گفت دیگه برادر گل همیشه جیف طلب کردم در سر 303 هزارات. 3 روز اینجا تیر شد. روز چهارم بود که برادر یک لنجر پیکر راکت برادر 4 تا بغل دکان مرا محاصره کردن. خاطر چی؟ خاطره که تو نفر بندی کردی برادر گل که دباین کانتینر لطکوب کردی. رفتم در رسوالی که رسوال سر ما پتکه کرد. گفتم رسوال صاحب پتکه نکو. شام بود دیگه دم شام رفتیم در رسوالی. گفتم با صبح دم دفترتان معلوم میشه که اگه گناهگار ما بودم سلامت کی سلامت کی. ملامت کی سلامت کی برادر گل دیگه ایجا که رفتم که مردکه را که طلب کرد تامر جنایی دیگه همین راستی خدا را که کشیدم بسیار وضعیت ما خراب شد که زدم نمی فرقش این مردکه که تمی راستی خدا این تو کدم غلطید مردکه سر چوکی یک دفعه چق زدن شد. گفت برادر گناه است مس یعنی می مردکه غیر گفت نامش است. این مرا گفت که این تو عریضه کو گفت تاوان چی و کارش چی. باز قرار بود دستاوار منصرف شد. مرا از منصرف کنن پیسه را یاد دیگه در دفتر جا وقت گپ در رسوالی جور کردن دیگه برادر گل یعنی میجا باز 80,000 تاوان گرفتن. از 80,000 60,000 به من دادن. جیب اوراق شدگی رو هم دادن. جیبم تو. جیب حالا چه رقم مثلا نفرای امارات اسلامی و خود نمیگن مثلا نگان دفعه چکر نمیزنن یا خوش ندارن که بیان کرد خودت یا تصمیم داشته باشن بگیرن؟ ما خودم 3.5 سال در امارات بودم. امارات اولا دیگه تا خوجه غار تنگی فرخار کل جای دیگه وظیفه اشرا کردم. برادر گل وقتی که دیگه امریکا که در خاک ما آمد تفنگ انداختم پس دم کسب پدری خود شروع کردم. بخیر باشی کاظم جان. اگه قصر زیاد کنیم یخ ما میزنه مرم یخ میزنه کمرمین مرم یخ میزنه. خب از خود بسیار زیاد تشکر. ان شاء الله صحبت دیگه هم از ما خود دومی داشته باشیم. بفهمم بخیر باشی. ما به خدمت هستیم در شورای سالنگ دیگه. برادر 3.5 ماه میشه که ما برادر امارات است. کل یار را برام میکنم موترایشان خراب میشه. خدمت بخیر باشی. پیسه نمی داشته باشم. میگم گپ نیست. شما مهمان هستی برادر گل دیگه. اهمیت افغانستان که برادر صلح شوه و برادر گل جور آمدی شوه و همین مردم برادر گل دیگه این چیز شوه همی بندرهای تجارتی الا شوه که کار غریبی مردم برای دیگه مردم کدام خیرش ان شاء الله. تشکر از تلویزیون شما برادر گل. بخیر باشین. بیننده عزیز تشکر از همه‌تون که بیننده بودین. ان شاء الله ما کم بیشتر میگم صحبت دیگه هم می داشته باشیم. ممنون. بالاخره رسیدیم آیسته آیسته در جایی که درازترین تونل در اینجا است. البته در سر دروازه تونل هم چک پوینت هست. مجاهدین امارات اسلامی به خاطر تلاشی و بعضی چیزا را بررسی میکنن اینجا است. دوما من در شروع جایی که مصاحبه کردم دیدین شما هم شمال خیلی زیاد است. با معذرت دوستا اگر صدای ما گاهی وقتا را درست نمیشنوین یا درست براتون نمیاد. منم یخ زدم این لحظه دیگه بعضی وطندارا ایستاده بودن همیشه عکس مکس میگرفتن که باش صحبتای از اینا هم داشته باشیم. سلام مونده نباشید. یکم تو پیش بریم. بیا شاهزاده بیا. میریم پیش آیسته آیسته. چی میکنی اینجا؟ مونده نباشید. اینجا بچه‌کار آمده. بچه‌کار اینجا آمده؟ نام تو بگو. حاجی وسیم. حاجی وسیم؟ ماشاءالله حاجی هم هست؟ از کجا آمدی؟ از پل خمری. کجا روان است؟ دکو منطقه تان است؟ بسیار خوب طرف دکو میره. چطور که اینجا آمدین استادشین عکس میگیرین؟ یک لرزید گرفته چی بود؟ خنک خوردی؟ بخیر باشی زنده باشی.
تشکر. بیا شاهزاده بکی خوب سه یخ زده. بیا خودت بیا. تو هم یخ زده؟ مونده نباشی. نامت بگو. نامم اکرامیدین. اکرام‌الدین جان طرف کمره سیل کو. دیگه کل رفیقای یک جای هستی. کجا بودین؟ پلو خمری. پل خمری بودین؟ طرف دکو میرین؟ میمانی بود پل خمری چه رقم؟ نه یک عروسی بود. عروسی بود. عروسی کی؟ از این قوما بود. از این قوما بود. یعنی می 4-5 نفر دیگه چکر رفتینم. دو چکر. تو که شوق عکس گرفتن دی خونه کردین شما. این بچه ها دیگه شوقی عکس است داشتن. هم دیگه خوب سی سرده. خوب سعی. سلامت بخیر بود. من یخ زده و خدا می گپ زدن نمیتونم. باور دارم شما هم اگه اینجا بین حتما یخ میزنه. دیگه اینجا وطندارایی که از سمت دکو رفته بودن پل خمری به عروسی پس آمدن دیگه اینجا خواستن یگان عکسای یادگاری میخواین بگیرن. من کوشش میکنم از بعضیا که اینجا از این موترها تیلرها خوب بخشیش من اگه 5 دقیقه گپ بزنم یخم میزنه. باش که اینی موترها رو اگه استاد بکنیم که از یگان قصه بکنیم. استاد اوه ماشاءالله اجازه است. السلام علیکم. ولی جای پای نداری مونده نباشی. چی حال داری؟ باش که من هفتم. خوب هستی؟ از کجا آمدی؟ پیش کابل. از کابل آمدی؟ کجا روان هستی بخیر؟ حیرتان. حیرتان؟ اوه بندر حیرتان مزار دیگه. بیشک چند ساعت راه میکنی دیگه اینم تو؟ را ترخم و حیرتان 24 ساعت راست. 24 ساعت راست. با درا کدام جای خو ماو میکنی این ساعت میشین یا نی؟ میش. کجا؟ در جای سایدم راستی تا. بیشک برو بخیر بریم. من مزاحمت نمیشم. اینا من میال میفهمیده یک جای هستیم که شمال خوب سعی زیاد است. من که یخ زده خواستیم که تمی رفیق مصاحبه کنیم. بر صورت چرا تشکر. بخیر باشی. بخیر بری. یک دقیقه ما پایین شوم. وای این موترهای دیگه به نظرم بعض شوزارم دیمی انداخته میبره به سمت بندر حیرتان. اوه من خنک خوردیم صادقانه. بازم با معذرت که شمال بوده. در شمال اگر ممکن بعضی جاهای صدا رو نتونستیم درست چون شمال زیادتر بود صدای بعضی وطندارا را اگر نشنیده باشین یا نامده باشه معذرت میخوایم. از همینطور تشکری میکنم که بیننده برنامه دیار ما از سالنگا بودین. من یخ زده به اون خاطر گپ زدم نمیتونم دیگه. از همینطور تشکر میکنم بیننده بودین. تا برنامه بعد که بازم من وارث مجددی در خدمت شما قرار میگیرم. تک تکتون به الله پاک و بی‌نیاز میسپارم. خوش و آرام باشین، انجمن باشین، سرگنج باشین. الله نگهدار. من فعلا در قماندانی امنی ولایت زیبای پنجشیر هستم. بینن
یعنی شوق دیدار مقبره عامر صاحب داشتن. بله اینا به دیدار امیر صاحب آمدن. خب